درود و ارادت خدمت همه شما عزیزانی که همراه من هستین تو جلسات آموزشی. تو 8 جلسه گذشته من سعی کردم که در حقیقت توالی چیدن کردها رو پشت سر هم و اینکه در حقیقت یک بیس موسیقی پاپ ساده رو چجوری بچینیم رو براتون توضیح بدم. اون تو اتفاقاتی که افتاد و در حقیقت نظراتی که برام فرستادن چه تو اینستا چه تو یوتیوب، گفتن که ما کمی مشکل داریم با مقوله آکورد شناسی. روزی که من استارت این مجموعه رو زدم برای آموزش آهنگسازی، دلم می‌خواست خیلی از بیس شروع نکنم، یعنی شروع نکنم از تئوری موسیقی و مقدماتی شروع بکنم و بیام اینجوری، چون فکر می‌کردم مشابه این برنامه زیاد باشه و فکر کردم شاید یک کمی پیشرفته‌تر و حرفه‌ای‌تر بیام جلو. تازه به نظر خودم ما هنوز مقدماتی اون مسیر هستیم. منتها مراتب به جهت احترام به نظر همه دوستانی که دارن دنبال میکنن این مطالب رو در یوتیوب، تصمیم گرفتم که طی 2 جلسه آکورد شناسی رو در حد نسبتاً حرفه‌ای و خوب براتون آموزش بدم که مبانی کلیش رو بدونید، ولی استفاده از آکوردها در مسیر موسیقی شما اون یک مقوله جداست. ما امروز و جلسه آینده فقط راجع به این مبحث صحبت خواهیم کرد که آکوردها ماهیتشون چیه، 3 صدایی، 4 صدایی، 5 صدایی، اینا رو کامل سعی میکنم توضیح بدم، با این مقوله بیشتر آشنا بشین. بعد از این 2 جلسه تصمیم دارم که آهنگ‌های معروفی که در دنیا ترند شدن در 50-60 سال گذشته تا امروز، مثلا از فرانک سیناترا 50 سال گذشته تا ادل پارسال، بتونیم اینها رو آنالیز بکنیم، کرداشو کنار هم یه بررسی میشه که ببینیم توالی کردها چطور داره در موزیک روز دنیا استفاده میشه، اون رو بررسی میکنیم. و همین که من آکوردایی که دارن استفاده میکنن رو بهتون دونه دونه آموزش میدم. جذابه به این جهت که خیلی ها دوست دارن که موزیک های روز دنیا رو اجرا بکنن، حالا چه با گیتار چه با پیانو، و این مستلزم اینه که آکوردهای صحیح اون قطعه رو بشناسن. با من همراه باشید در یوتیوب و سابسکرایب کنید تا بتونیم انشالله این جلسات رو پیش ببریم. مرسی. خب خیلی خوش اومدید به محیط استودیو. امروز قراره که مبحث آکورد شناسی رو با هم شروع بکنیم. با لحاظ اینکه فواصل رو میشناسید، میدونید فواصل نیم پرده، یک پرده در گام ها چطور هست، اونا رو دیگه زحمت مطالعهش با خودتون. حالا تا جایی که بشه من یه توضیحات مختصری هم حالا لاولای کار عرض میکنم. خب خود کرد یعنی که شنیدن چند تا صدای همزمان با هم. حالا این صداها میتونن از فواصل مطبوعی تشکیل شده باشن که ما خوشایند بشنویم یا خوشایند نشنویم که بهش میگن دیسونانس. حالا بریم ببینیم که در حقیقت از ساده ترین فرم کرد چی رو میتونیم شروع بکنیم. خب در حقیقت در کردهای 3 صدایه که ساده ترین فرم کرد شناسی هستن، ما از آکوردهای ماژور، مینور، آکوردهای افزوده یا آگمنتد AUG می نویسنش، آکوردهای کاسته دیمینیشت که DIM می نویسن به صورت مختصر، آکوردهای معلق یا ساسپند که خودش حالا ساس 2، ساس 4، ساس 7 هست. اینا آکوردهای 3 صدایی هستن که میتونیم ازشون استفاده بکنیم. دونه دونه بریم جلو ببینیم چی پیش میاد. خب از آکورد ماژور شروع بکنیم. آکوردهای ماژور یا آکوردهای بزرگ در حقیقت از نوت پایه فاصله 2 به علاوه 1 کنیم. یعنی چی؟ یعنی به طور مثال ساده ترین فرم ممکن، من اگر نوت 2 رو به عنوان نوت پایه داشته باشم و قرار باشه که آکورد دو ماژور رو بسازم، 2 پرده بعدش فاصله 3 و 1.5 پرده بعد فاصله 5. یعنی اگه این آکورد ما به صورت تریاد 1 3 5 باشه، نوت پایه دو ماژور میشه خود نوت 2، 2 پرده بعدش میشه نوت می به کار و 1.5 پرده بعدش میشه نوت سل. یعنی در حقیقت ما 2 می سل آکورد ماژورمون رو ساختیم. خب
این ساده ترین فرمیه که میشه توضیح داد در مورد یا آکورد ماژور. حالا بریم روی تصویرم بهتون نشون بدم. خب این در حقیقت ببینید یه آکورد دو ماژوره که با علامت سی بزرگ نشونش میدن. بعضی وقتا ام بزرگ میزنن ولی مرسوم نیست. وقتی که کنارش چیزی نداشته باشه نشون دهنده خود کرده. حالا نوت هاش هم بخوایم اینجا ببینیم با هم دیگه، ببینید دو می سل، همون عرضی که بنده گفتم، نوت پایه میشه نوت دومون، دو پرده بالاتر نوت می به کار و سل به کار 1.5 پرده. پس این فرمول دو به علاوه 1.5 فرمول ساخت آکوردهای ماژوره. خب اگه من این فرمول رو لحاظ بکنم، الان بخوام آکورد لا ماژور بسازم، در حقیقت با چه نوتایی سراغ بگیرم؟ یه نوت پایه میشه لا، دو پرده بعدش میشه دو دیز، 1.5 پرده بعدش هم میشه می. پس لا دو دیز می. با هم ببینیم. این به ما A رو داد، یعنی آکورد لا ماژور. گفتم نیازی به اینکه چیزی کنارش بنویسیم نیاز نداریم. حالا نوتاش هم با هم یه مرور میکنیم. همینجا ببینید نوت لا دو دیز می، یعنی نوت پایه دو پرده بالاتر 1.5 پرده بالاتر. فکر میکنم در ابتدای جلسه هم عرض کردم که نیاز هست شما در گام‌های متفاوت این تجربه رو بکنید و بیاید بسازید. چون الان متاسفانه چیزی به نام ترانسپوز مد شده، یعنی فقط میان آکورد گام دو ماژور رو میشناسن، یه گام لا مینور، بقیه رو با اون دگمه مثبت و منفی میرن بالا. این واقعا فاجعه است این اتفاق. به جهت اینکه بعدها اگر خواستید شما برای ارکستر چیزی بنویسید، باید بدونید رژیستر سازتون کجاست، در چه محدوده‌ای خوب صدا میده، یا نه میخواین با یه خواننده همراهی بکنید، باید بتونید در گام‌های متفاوت آکوردهای متفاوت رو بسازید. الان به طور مثلا فرض بفرمایید من میخوام سی بمول ماژور رو بسازم. خب اگه بخوام سی بمول ماژور بسازم، نوت اولم سی بمول، دو پرده بعد ر، 1.5 پرده بعد فا. با هم بازم ببینیم، یعنی میشه سی بمول ر فا. ببینید خیلی هم عالی. الان این بر نوتاش هم میبینیم، ببینید با علامت سی بمول برام باشه. وقتی سی بمول رو ما اینجوری میبینیم مشخصه اینه که سی بمول ر فا، سی بمول ماژور رو به ما داده. خب پس به عنوان تمرین خودتون میتونید هر کدوم از اینا رو مثلا میتونید لا بمول ماژور بسازید، دو دیز ماژور بسازید، هر چی که دلتون میخواد، فا دیز ماژور، اینا رو بسازید و تمرین کنید، چشتون عادت کنه. وقتی بهتون میگن مثلا می ماژور، بلافاصله بگید می سول دی سی، یعنی همون لحظه باید کلیدای پیانو، کسایی که پیانو میزنن پایین بره، کسایی که آکورد میزنن رو باره گیتار براشون مشخص بشه. یا مثلا یه دفعه بهتون میگن فا ماژور، شما میگین فا لا دو. به سرعت این باید تو ذهنتون جا بیفته. این راحت ترین راه ممکن است. بریم سراغ آکوردهای مینور سه صدا. مینور برعکس ماژور، به جای دو به علاوه 1.5 که ماژور میساختیم، ما 1.5 به علاوه 2 داریم مینور میسازیم. مثال سادهش بریم از توی مثلا فرض کنید دو مینور، باز نوت پایمون میشه همون همنامش، یعنی دو، 1.5 میشه می بمول، دو تا پرده بالاتر از فاصله سوم میشه چی؟ میشه سول. یعنی دو می بمول سول، آکورد مینور رو به ما میده. بازم با هم رو تصویر ببینیم. خیلی خوب. اگه رو تصویرم ببینید می‌نویسه سی ام آی ان یا سی مینور. باز هم نیازی نیست آی انش اضافه بشه. تو خیلی از موارد ما فقط می‌نویسیم سی ام کوچیک. اگه سی خالی بنویسیم یعنی دو ماژور، سی ام کوچیک بنویسیم میشه دو مینور. نوتایی هم که عرض کردم خدمتتون هم باز دوباره با هم ببینیم. به ما چی داده؟ دو، می بمول و سول، یعنی فاصله 1.5 به علاوه 2. پس فرمول ساخته آکورد مینور هم میشه 1.5 به علاوه 2. الان به طور مثال ما میخوایم مثلا فا مینور بسازیم. طبق حرفی که بنده زدم، باز فا میشه نوت پایمون، 1.5 لا بمول، دو پرده بالاترش دو، یعنی فا لا بمول 2. براتون اجرا میکنم. خیلی ببینید باز برای ما نوشت فا مینور. بریم نوتاش هم با هم دیگه ببینیم.
به ما داد فا لا بمول دو. خب پس با فرمول خیلی ساده 1.5 به علاوه دو مینور رو میسازیم، 2 به علاوه 1.5 ماژور. اینا برای آکوردهای 3 صدا است. خب حالا یه نکته دیگه هم هست، هر کدوم از این آکوردها 2 تا معکوس داره. یعنی مثلا من آکورد دو ماژورم که دارم میزنم دو می سول، میتونه جای فاصله اول، سوم و پنجم با هم هی تغییر بکنه. یعنی مثلا من پنجم رو بردارم بیارم بذارم اینور، یعنی بشه سول دو می. این باز همون آکورد ماژوره، ولی نکتهش اینه که خط باسمون اومده رو سول، به جای اینکه خط باسمون نوت دو باشه خط باسمون سول. این رو به یک فرم خاصی نشونش میدن برای نگارشش. من براتون اجرا میکنم. خیلی خوب. ببینید در حقیقت داره به ما میگه که اگه رو تصویر ببینید، میگه شما دو ماژور اجرا کردین، یه اسلش گذاشته جی. یعنی چی؟ یعنی ما نوت کردمون کرد دو ماژور داریم میشنویم، ولی با این احتساب که اسلش جی یعنی نوت باست داره سولو میزنه. این بعدها تو خط باس نویسی برای کاراتون خیلی به درد میخوره. پس آکورد معکوس به این فرم حواستون باشه. همین آکورد میتونه یه معکوس دیگه داشته باشه. چجوری؟ یعنی من اومدم چیکار کردم؟ نوت بی رو اومدم تو خط باس، یعنی باسترین نوتی که داریم میشنویم نوت میه. نوت رو با هم چک بکنیم. ببینید می، سول و دو. در حقیقت نوت خط باسمون شده نوت می، به اینم میگن معکوس، معکوس دوم. خب نمایشش برای نوشتن چه جوریه؟ میگه شما آکورد دو ماژور رو زدید، رو صفحه ببینید آکورد دو ماژور رو زدید اسلش ای، ولی با این لحاظ که نوت می نوت باستونه. پس برای آکورد سه صدای ماژور ما یکی خودشو داریم، یکی معکوس اول یکی معکوس دوم. در مورد مینور هم همین صدق میکنه. مثلا فرض بفرمایید این دو مینورمون بود دیگه، دو می بمول سول، یه کنیم دویی که گفتم باز مرور کنین تو ذهنتون. الان من میام معکوس اینو اجرا میکنم. یعنی اومد چیکار کرد؟ برای من نوشته که شما دو مینور داری میزنی، سی مینور میزنی اسلش جی. یعنی چی؟ یعنی دو مینوری میزنی که خط باست داره سولو میزنه. حالا من بیام همین ور دوباره براتون یه دونه دیگر رو اجرا بکنم. یعنی بیام بزنم با می بمول. خب اومده به من چی داده؟ گفته شما زدی می بمول سول دو، درسته که دو مینور زدی و منم بهت میگم آکورد دو مینوره، ولی اسلش ای بمول. ای بمول خط باسته. خب پس حواسمون هست که ما یه سری معکوس هایی داریم که این معکوس ها هم باید حواسمون باشه که تو آکورد های سه صداه چه اتفاقاتی داره برش میفته. خیلی خب حالا فرض بفرمایید که ما یه آکورد سه صدایی داریم، حالا هرچی میخواد مینور باشه میخواد ماژور باشه. فرض کنید ما دو ماژور رو داریم از فاصله 1 3 5. اگه فاصله پنجممون نیم پرده بهش اضافه بشه بهش میگن آکورد افزوده آگمنتد. این میشه دو آگمنت، یعنی من به جای سول فاصله پنجم دارم سول دیز میزنم. صداش هم متوجه میشید که استیبل خیلی نیست. با هم ببینیم رو تصویر. ببینید برای من نوشت شما آکوردتون دو آگمنت آیو جی، یعنی آکورد دو افزوده. بلا فاصله میگیم دو می به جای سول سول دیز. رو نوتش هم اگر دقت بکنید همین اتفاق رو برای ما نشون میده، دو می سول دیز. پس اگر فاصله پنجم یک کردی رو نیم پرده بهش اضافه بکنیم آکورد آگمنت سه صدای برامون میسازه. خب پس با این توصیف الان به من بفرمایید که ما میخوایم مثلا می ماژور آگمنت بزنیم. چیا رو باید بزنیم؟ می ماژورمون که میشد می سول دیز سی، قرار شد پنجممون رو نیم پرده بریم بالاتر. پس می سول دیز دو امتحان کنیم. خب پس به ما چی داد؟ می آگمنت.
پس تعریف آرگومنتار هم شنید. باز دوباره من برای اینکه توجیه بهتری بشه نوت چند بهتون نشون میدم. می سول دیز دو، اون موردی که عرض کردم خدمت شما در مورد معکوس ها، ما الان زدیم می سول دیز دو. اگه من بزنم دو رو برگردونم اینور ببینیم چی میشه. این آکورد اولم، خیلی خوب. پس ببینید یه نکته‌ای که می‌خواستم بهتون عرض بکنم، دیگه معکوس در مورد اینا به اون فرم شاید صدق نکنه، به خاطر اینکه من اومدم می سول دیز دو رو برداشتم معکوس کردم آوردم گذاشتم اینور، ولی اسم کردمون شد دو آگمانته. این نکته رو حواستون باشه. پس معکوسامون خیلی شاید در این مورد صدق نکنه. حالا اگه اینو بیارم اینور، اون وقت چه اتفاقی میفته به نظر شما؟ یعنی سول دیزمو بیارم بالا، دوباره یه آکورد دیگه بهمون داد لا بمول آگمانته، لا بمول ماژور آگمانته. خب پس معکوس ها اسمش عوض میشه در آگمانت ها، حواستون به این نکته باشه. مهم خط باسیه که بعدها خواهیم دید که اون به ما چی میده. خب پس تو سه صداها، ماژور رو گفتم، مینور رو گفتم، آگمانته رو گفتم. حالا میام سراغ کاسته یا دیمینیشا. دیمینیش همون اتفاقی که برای آگمانته افتاد، میایم نیم پرده از فاصله پنجم کمش میکنیم. مثلا ما داریم میزنیم دو مینور، دو می بمول سول، نیم پرده از پنجممون کم میکنیم، میشه دو می بمول فا دیز. با هم بشنویم. یعنی به ما میگه که شما دارید آکورد سی دی آی ام، سی دیمینیشت رو دارید اجرا میکنیم، یعنی نوتاشو با هم بررسی میکنیم. داده به ما دو می بمول سول بمول. یعنی چی کار کردین؟ شما فاصله پنجم آکوردتون رو یه دونه نیم پرده آوردینش بالاتر. خب الان با این توصیف برای من بفرمایید که مثلا آکورد سول دیمینیش چی میشه؟ یعنی من اومدم سول مینور رو اجرا کردم، به جای اینکه ری سول مینور رو بزنم نیم پرده کمش کردم، دو دیز رو اضافه بش کردم یا ره بمول بهش اضافه کردم. ببینید شما نوتا رو، سول، سی بمول، ره بمول. خیلی پس این هم از آکوردهای کاسته. یک عرض دیگه هم در مورد آکوردهای سه صدایی داشته باشم راجع به آکوردهای معلق یا ساسپند. اصلا چرا بهشون میگن معلق؟ بدن اینکه شما رو تو فضا نگه میداره، معلق نگهتون میده، نمیدونه شما قراره این موسیقیتون به یه صحباتی برسه به یه صحباتی نرسه. این مثال سادهش اینه که بشنوین اول این آکورد تکلیفش روشن نیست چی میخواد بشه، یا این یکی. خب ما دو مدل آکورد ساسپندد که مخفف SUS براش میذارن داریم، آکورد ساس 2 و آکورد ساس 4. آکورد ساس 2 رو مختصر بهتون میگم 1 2 5. یعنی چی؟ مثلا من دارم میگم اینا ذاتشون نه ماژور نه مینوره، یعنی هیچ وقت نمیتونید بگید ماهیت این صدا چیه، برای همینم معلقه. خب پس 1 2 5 رو یادتون باشه برای ساس 2. اگر 1 2 5 من درست باشه، مثلا من میخوام آکورد سی ساس 2 رو بسازم، پس سی که 2 1 2 5، پس دور سول به ما آکورد دو ساس 2 رو میده. ما این بحث سی و دو قاطی میشه با هم، یا باید انگلیسی بررسیش بکنیم یا نه. سی ساس 2 میشه آکورد دو ساس 2. گوش کنید. خیلی خوب. حالا برای اینکه مشکل دومون با این سی حل بشه، میام آکوردمون رو عوض کنیم. مثلا من میام آکورد سول ساس 2، جی ساس 2 رو میخوام بسازم. باز دوباره 1 2 5 1 2 5. خب گوش کنید. نوتاشو با هم بررسی بکنیم اینجا. یعنی سول لا ره. این آکورد جی ساس 2 رو ساخت. جی ساس 2 باید حل بشه، یعنی اونجوری رو هوا نمیتونیم نگهش داریم. بلافاصله بعد یا در ماژورش حل بشه یا در کورد دیگه حل بشه. خیلی خوب. پس این از ساس 2 میخوایم میریم سراغ ساس 4. سرعتمو دارم میبرم بالا که بتونم در 2 جلسه جمع بکنم کوردشناسی رو، ببخشید. ساس 4 هم جزو آکوردهای سه صداییه که 1 4 5 رو شما یادتون باشه. مثلا من میخوام سول ساس 4 بسازم، میشه 1 4 5 سول دو ره.
5 که ثابته. سول و ره به ما اصلا ماهیت ماژور مینور رو نمیده، چون فاصل سومه که تعیین میکنه که کار ماژور خواهد شد یا کار مینور. ولی اساسا عرض کردم ساسپنت ها یا معلق ها ماهیت ماژور و مینور ندارن. ما برای سول ساس فور میزنیم 1 4 5 سول دو ره. بازم اجراش میکنم که با هم بشنویم. خیلی خوب. جی ساس فور. نوتاش هم با هم ببینیم. همونجور که من گفتم نوت پایی سول، فاصله چهارم دو، فاصله پنجم ره. سول دو ره به ما جی ساس فور رو میده. خب فکر کنم همینقدر کافی باشه فعلا این سه صداها رو که یه بار مختصر میگم: ماژور، مینور، افزوده یا آگمنتد، کاسته یا دیمینیشت و بعدم آکوردهای معلق یا ساسپند. این 5 مدل رو در تمام در حقیقت این 12 نوت که اینجا داریم در طول یک گام برای خودتون یادداشت بفرمایید، تمرین بکنید که به سرعت بتونید. مثلا من بهتون میگم مثلا می ساس فور، می ساس فور میزنیم، فا دیز ماژور بلا فاصله میزنیم، فا دیز مینور بلا فاصله، یعنی ره ماژور، ره مینور، چه میدونم می ماژور میمونه. اینا باید علاوه ذهنی انقدر مرور کرده باشید که بلا فاصله بعد از اسم بردنشون بتونید اجراشون بکنید. خیلی اذیتتون نمی‌کنم، یوتیوب رو جدی‌تر بگیرید. فکر نکنید با یه جلسه نگاه کردن شاید بشه همه اینا رو حفظ شد. بارها و بارها باید تمرین بکنید، برای خودتون مرور کنید. 70% پیشرفت مدیون خودتون هستید. ما خیلی کار ویژه‌ای انجام نمیدیم، فقط داریم یه سری دیتا و اطلاعات رو بهتون انتقال میدیم تا جلسه بعدی که بتونم ادامه مبحث آکوردشناسی رو براتون آموزش بدم. متشکرم.